دوست عزیز سخنران بعدیمون آقای سیامند زندی هستند. آقای سیامند زندی نویسنده و مترجم از اوایل دهه 60 در نشریات تئوریک سیاسی، مطالب سیاسی و تئوریک نوشتند و از 10 سال قبل به طور جدی‌تر به کار ترجمه پرداختند. ایشان مدتی با مجله لموند دیپلماتیک همکاری کرده و آثار ترجمه شدهش از نویسندگانی چون یاسمینا خضرا، طاهر بن جلون، اریک امانوئل اشمیت، عتیق رحیمی و ژلیر اسقر، امیدوارم که همه رو درست گفته باشم دوست عزیز، این ترجمه ها از اینها بودند. زنی در برلین، سنگ صبور و فرقه خودخواهان 3 کار ترجمه شده از ایشان هستند که به چاپ رسیدند. اولین بار هستش که کتاب فرقه خودخواهان که قبلا به چاپ رسیده شده در دسترس عموم قرار داره و دوستان میتونن در قسمت تنفس این کتاب رو اگر مایل بودن تهیه کنند. از دوست عزیز آقای سیامند زندی دعوت میکنم که به صحنه بیایند. موضوع سخنرانی ایشان سیاست، مبارزه و در یک کلام آزادی در شعر خویی می باشد. آقای اسماعیل من در ابتدا باید سلام بکنم به دوستان که تشریف آوردن، خوش آمد بگم به آقای خویی به شهر ما آمدن. از اونجایی که به تعداد زیادی از شعرهای آقای خویی مراجعه خواهم کرد، چاره‌ای ندارم بدون که کاغذ باید در جلوم باشه و از روش بخونم. به من تکلیف شد که تو این بزرگداشت در گرامی داشت آقای خویی در خدمتتون باشم و چند کلامی صحبت بکنم. راستش من ساده ترین راه رو برگزیدم و گفتم که سیاست، مبارزه و در یک کلام آزادی در شعر خویی، از اونجایی که آزادی و مبارزه در سراسر شعر خویی موج میزنه، از اول تا پایانش، تا همین حالا در واقع. در ابتدا میبایست به چند وجهی بودن شعر خویی اشاره کرد که در شعر خویی مبارزه، معنای زندگی، حیات و در نهایت آزادی رو میشه پیدا کرد. در همه جاش هست. گیرم تنم اعدام به فرجام کنید، وین کار بودم جنازه ای نام کنید. من هستی از اندیشه نزین تن دارم، اندیشه من چگونه اعدام کنید. اندیشه‌ای که خویی در اینجا ازش سخن میگه و در شعرش و در همه جا حاضره، این اندیشه که من اندیشه آزادی اسمش رو میذارم، از ابتدای کار خویی با اون هست، در همراهشه. از اونجایی که دوستان و عزیزانی قبل از من و احتمالاً بعد از من در رابطه با کانون نویسندگان که اصلیت وجودیش، مبنای وجودیش مبارزه با سانسور و درخواست آزادی بیان هست، زیاد به کانون نویسندگان نخواهم پرداخت تا تکرار نکنم. اما به این نکته باید اشاره کرد: خویی استاد دانشگاهی است که چون از آزادی سخن میگه، چون تعهد اجتماعی داره، از تدریس محروم میشه، به زندان میفته و در اونجا با ساواکی و بازجو مواجه میشه. یک بار هم ای مرگ در چارجویی های پشت بی پناهی ها، پشت و پناه من بودی. از چشمه های شعبده در چشم ساواکی جماعت، چشمه نادیدنی در مشت من بودی. وقتی که آن شب در شکنجهگاه، بال سیاه و خیس خود را ناگهان در بوسه شلاق بر مهره های پشت من سودی. استاد دانشگاهی و شاعر؟ بله؟ ها زنجنده، مادر قهوه. اینجا ما از چرم کون شاعران کفش فرنگی ورنی خوشدوخت میسازیم. شاعر و استاد دانشگاه، اونم در نظامی که بنیانش بر ستم و دیکتاتوری نهاده شده، جرمی از این سنگین‌تر؟ طبیعیه که شاعر برگرده و با خود بگه این کیست؟ با خود گفتم این حیوان چه چیزش به بشر میماند؟ من آدم، این آدم، کجای ذاتمان به یک دیگر ماند؟ اما ای کاش موضوع در همینجا فیصله می‌یافت که نیافت. دیگی که در پی این فشارها، ستمها و نابرابری‌ها به جوشیدن رسیده بود سر رفت و انقلاب اسلامی از اون بیرون ریخت. تصور نمی‌کنم نیازی به توصیف آنچه که از این دیگ بیرون ریخت باشه. همه شاهدیم و همه
و هر حال به نوعی باهاش درگیر. 4 ماهی از سر رفتن این دیگ انقلاب و بیرون ریختن این تعفن تاریخ از اون میگذره که خویی اون رو توصیف میکنه، توصیفی که که مقایسه است با آنچه که خود اوست. خویی نیست گر ملتی بزرگ ور سازمانی کوچک در یک تنم، آری منم نگاه کنی این منم، در بیشه همیشه خیش، در بیشه همیشه خیش، با تیشه همیشه خیش بر ریشه میزنم. از واهی پلشت ابوجهل که بر نهالهای دانستن، بر نهالهای خجسته عذر میخوام، از باغهای دانستن فرصت نمیدهد که ریشه بگیرند. در خاک این اهورایی، در پاک در اهورا، در مینوی همیشگی میهن. و در تیر ماه 60 بعد از کشتاری که در سال 60 شروع میشه، بعد از مرگ سعید، این گونه این رژیم رو توصیف میکنه: ای دین تو، آیین تو، ایمان تو مرگ، در حق حیات حکم دیوان تو مرگ، نام تو نشان مرگ و تو زنده از آنک وامی رمد از پلشتی جان تو مرگ. خویی در مقابله با اون که دین و آیین و ایمانش جز مرگ نیست، در حالی که مرگ پرستان بر همه جا حاکمند و بر همه چیز، همچون عمده ما راه تبعید و آن جایی که او بی در کجا نامش میده در پیش میگیره. غربت که در آن ز شهر و آبادی من، نبود اثری نمی کشد شادی من، که از من همه چیزم بگرفت، آری همه چیزم مگر آزادی من. آزادی که خویی در اینجا ازش سخن میگه در همه جای شعر خویی و همینطور در رفتارش حضور داره، اون رو در همه جا میشه دنبال کرد. اسماعیل خویی همونطوری که دوستان مطلع هستند، همانند سعید سلطانپور، نسیم خاکسار و بسیاری دیگر از ادیبان و هنرمندان معاصر از زمره آنهایی است که برای دوره‌ای از حیات و مبارزش تعلق سازمانی گرفت. باز هم شاهد مثالش خودمون هستیم که هر کدام در دوره‌ای از حیاتمان تعلق سازمانی و گروهی گرفتیم. تعلقی که من اون رو بدین گونه معنا میکنم که مگر میتوان نزدیک و یار و یاور پویان و مسعود و شکرالله بود و خود را به آن متعلق ندانست. اما نه باید نوا دیگر کنم باید در پرده دیگر نوایی سر کنم من شادی و آبادی جان و جهان آدمیت را به یمن داد و آزادی در زندگانی نز فرای مرگ جویانم. من مردری گومند یارانی چو پویانم، آن نازنینانی که جان آدمیت را معنای زیبایی از آرمان و از هر چه ای را بهر هر کس خواستن دادند. وانگه به نام زندگانی بود در اوج شاد آزاد دمهایی، از خوشترین آمیزه پیکار و موسیقی اگر به مرگ تن دادند. مسعود جان، خسرو جهان مرزی شکرالله، آه من حق ندارم خسته باشم، نه من حق ندارم آوندها و بافه های ریشه اندیشم را به موریانه های نومیدی سپارم. من جان شادی بودم شکل شکفتن معنی گل در بهاران. اما بگذارید یه گریزی بزنم به سیلونه. ایگناسیو سیلونه از فعالان و رهبران حزب کمونیست ایتالیا است، همرزم گرامشی بزرگ. اما او هم در همان سالهای سیاه فاشیست سفری و اقامتی داشت به روسیه شوروی. در اونجا آن چیزهایی را دید که ما سالها بعد و از طرق دیگری دیدیم. سیلونه در آن زمان تعلق گروهیش رو رها کرد، آزاده ماند، اما نان و شراب نوشت و مکتب دیکتاتورها را. در 1948 گفت رویدادهای ناگوار این دوران پس از جنگ به نحو قاطعی بر بی‌اعتمادی من به حزب‌های سیاسی افزوده و اعتقاد و دلبستگی من به آزادگی را راسختر کرده است. خویی در سالهای اقامتش در بیدر کجا به اعتقاد من چنین بود. موقعی که از جانب میراثخواران، میراثخواران پویان و مسعود مورد شماتت قرار گرفت، رنج برد و گفت ای انجمن معرفت اندوختگان، در دوریم از شما دل افروختگان، این رنج قسم که بایدم نکته شنید، زین شعر و سیاست از من آموختگان. اما به رغم این رنج خللی در اندیشه آزادی خویی پدید نیامد.
امام مرگ بگو این همه بهانه نجوید، به نام مرگ بگو این همه فسانه نگوید. برای کشتن شادی، برای کشتن آزادی، برای کشتن عشق، برای کشتن ما دل نداشتن کافی است. و یا در جای دیگری منطق نشناسد سپه جهل و جنون، جهل است و جنون چند نمیداند و چون. تا دشت رهایی از چنین مهلکی، راهی نبود گشوده جز تنگی خون. در واقع نمیشه از خویی سخن گفت، از تعهد اجتماعیش، از فلسفه، از مولوی و از شعر سخن گفت و به شعر خویی رجوع نکرد. نمیتوان به توصیف او نشست و از زبان خودش او را چنین نخواند. آری اینک منم، این منم، سرو تود نخل سیب یاز شابلوت بهترنج اناربن خلوص صنوبری، گلفشان جاودان به برگ و بار نوبری، ایستاده روبرویتان دستهای شاخسار پر ز میوه‌های آبدار، مهربان دراز کرده از چهار سو به سویتان. گمان نمی کنم وقت زیادی برای من باقی مونده باشه، اما حیف میدونم که اینجا باشیم و این شعر خویی رو در توصیف من نخوانیم. منی که خویی است. با اجازهتون. پیر کنعان که گفته اند منم، شیخ صنعان که گفته اند منم، بوی پیراهنی گشادم چشم، پیر کنعان که گفته اند منم. دختری بی خدایم از ره برد، شیخ صنعان که گفته اند منم. از خدا هم نمیبرم فرمان، وه که شیطان که گفته اند منم. هم خدا در من است هم شیطان، ذات انسان که گفته اند منم. آنچه نیکان بگفته اند و بدان، هم از آن سان که گفته اند منم. کهنه گبری که خوانده ای به کتاب، نو مسلمان که گفته اند منم. آوری کفر فهم اگر کنیم، روح قرآن که گفته اند منم. بی من آفاق می شود ظلمات، مهر رخشان که گفته اند منم. آسمان تخت و تاج من خورشید، شاه شاهان که گفته اند منم. رستم زال و رخش او من نیز، هرچه دستان که گفته اند منم. حافظ و سعدی و نظامی را اصل دیوان که گفته اند منم. پای بست سرای هستی نیز، نقش ایوان که گفته اند منم. هم صدف هم خزف مراست به کف، بحر جوشان که گفته اند منم. در جهان سنج من ترازو من، نیز میزان که گفته اند منم. تا که هستم نیابم آرامش، دل طوفان که گفته اند منم. بیشمار است داغ بر جگرم، مام ایران که گفته اند منم. سوی آزادیان کمان بزه، نیز پیکان که گفته اند منم. و در این راه هر گروگانگیر یا گروگان که گفته اند منم. ای که چشمت به راه رهبری است، بشنو آی آن که گفته اند منم. آمدم تا توی تو دریابد، کان تو ای جان که گفته اند منم. من توام نیز پاره های تو اند، همه آنان که گفته اند منم. تو خدایی خدا توی دریا، رغم ایشان که گفته اند منم. آن خدا مرد ای خدا برخیز، در جهان ستارگان آویز.